قرآن خواندن یک خواننده جوان آمریکایی با صوت و لحنی آهنگین و مطابق قواعد تجوید در شبکه‌های اجتماعی کشورهای عربی توجه زیادی جلب کرده. جنیفر گراوات چند سال پیش در یک مسابقه استعدادیابی عربی در لبنان با نواختن عود و خوندن یک ترانه عاشقانه تحسین زیادی برانگیخت. حالا او به فرهنگ و زبان فارسی علاقه نشون داده و کلیپی هم به زبان فارسی منتشر کرده. خانم گروات، خیلی ممنون از اینکه وقتتون رو دادید به ما. شما هنرهای زیادی دارید، با آلات موسیقی آشنا هستید، چند زبان بلدید، ولی قرآن خوندن شما خیلی، اون هم در سطح حرفه‌ای، توجه جلب کرده. ممکنه که خیلی کوتاه یک آیه از قرآن برای ما بخونید؟ Yes, sure. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. ممنونم، خیلی متشکر. شما به فرهنگ ایران هم ابراز علاقه کردید، دارید فارسی یاد میگیرید، چطور شد که علاقه مند به فرهنگ ایرانی و زبان فارسی شدید؟ من همیشه یکی از علاقه مندان به رومی بودم. هر کی که منو فالو میکنه میدونه که من عاشق این هستم که بتونم در بعضی از پست هایی که توی شبکه‌های اجتماعی میذارم از رومی نقل قول کنم. این رومی بود که باعث شد من بلسن به فرهنگ ایرانی علاقه من بشم. بعد باعث شد فکر کنم که خیلی دوست دارم فارسی یاد بگیرم تا بتونم اشعار رومی رو به همون زبون اصلی یاد بگیرم. برای اینکه وقتی شما به انگلیسی ترجمه میکنین به خودی خود زیبا هست، ولی من میدونم که خیلی از معنای اشعار در ترجمه شاید از دست برم. برای همین فکر کردم که اگه بتونم زبون فارسی رو در همون زبون اصلی اشعار رو یاد بگیرم، حتی میتونم به شکل عمیق‌تری مفهوم این اشعار رو درک بکنم و به یک عمق معنایی بیشتری برسم. برای همین خیلی علاقه من شدم که فارسی رو یاد بگیرم. مولانا البته در آمریکا طرفداران زیادی داره، کتابی از او ترجمه شد، کولمن بارکس اگر اشتباه نکنم اون رو ترجمه کرد و تبدیل شد به یکی از پرفروشترین کتاب ها. شما به اسلام گرویدید، چطور شد که به اسلام روی آوردید؟ به خاطر اینکه معمولا اینطور به نظر میاد که خواننده زن شاید خیلی براش جذابیتی نداشته باشه، کسی که اهل موسیقی است، اهل نواختن، به اسلام رو بیاره. خیلی جالب بود که من اول به موسیقی عربی علاقمند شدم و بعد به فرهنگ عربی آشنا شدم و بعد از این راه علاقمندیم به دنیای اسلام بیشتر شد. برای که میدونید فرهنگ عربی و فرهنگ اسلامی خیلی در هم تنیده هستن. برای همین هرچی بیشتر ارتباط برقرار کردم با اعراب و وارد فرهنگ عربی و فرهنگ عرب ها شدم، از راجب اسلام هم بیشتر یاد بگیرم. بعد نهایتاً به مراکش رفتم که کشور اسلامی بود. 4 سال اونجا زندگی کردم و اونجا بود که واقعاً ایمانم قوی تر شد. برای اینکه با مسلمان‌ها و با جامعه اسلامی ارتباط برقرار کردم، تعامل کردم و این باعث شد که بعد از تحقیقاتی که به عمل آوردم از طریق قلب بپذیرم.
چطور با این موضوع کنار اومده؟ میدونید که خیلی از مسلمان ها خوندن زن رو و نواختن زن رو درست نمیدونن، حتی قرآن خوندن زن هم از نظر خیلی از روحانیون مسلمان جایز نیست. منظورم البته با صوت و با صدای بلند و در انظار عمومه. میدونید من یک حکیم اسلامی نیستم، متخصص اسلامی نیستم، ولی این رو میدونم که اختلاف نظرهای زیادی بین خود علمای اسلامی در این باره وجود داره. برای همین نمیدونم واقعا چه جوری میخوام در جمله نظر خودم صحبت بکنم. راحت نیستم نظر خودم رو صحبت بکنم، چون نمیخوام کسی رو گمراه بکنم یا حرف اشتباهی بزنم و نقطه نظر تخصص اسلامی، ولی میدونم که یک سنت قدیمی زنانی هستش که تکخوانی میکنن و قرآن میخونن. به هر حال من همیشه از خداوند طلب بخشش میکنم و دنبال اون حرف دل خودم میرم و در نهایت امیدوار هستم که این راه درست باشه. مسلمان شدن برای یک دختر آمریکایی در فرهنگ غربی شاید تصمیم آسانی نبوده. اطرافیان شما چی فکر میکنن؟ والدین شما وقتی که شما به عربی میخونید، قرآن میخونید یا مثلا حجاب دارید؟ راستش رو بخواهی خانواده من کاملا این رو پذیرفتند. برای اونها یک تجربه متفاوتی بود. هر دو مادر و پدر من موزیسین بودن، موزیسین به موزیک کلاسیک علاقه داشتن، ولی وقتی دیدن که من موزیک عربی علاقه من شدم کاملا از من حمایت کردن، کاملا این رو پذیرفتن و وقتی هم که من مسلمان شدم دقیقا همونطور با من برخورد کردن. البته سوال می کنن، همه چیز رو نمیفهمند و منم با کمال میل سعی میکنم که بهشون توضیح بدم، اما عموما خانواده من و دوستان من بسیار من رو پذیرفتن و حمایت کردن از من. شما یک آهنگی از خانم گوگوش خوندید ولی ما قبل از برنامه متوجه شدیم که آمادگی ندارید اون آهنگ رو برای ما بخونید، ولی با توجه به علاقه شما به مولانا، آیا آهنگی دارید که از اشعار مولانا باشه و برای ما بخونید؟ بله، من یک مشارکت داشتم در یک ملاقات مجازی با آقای رسولی در ارتباط با آقای رومی، در ارتباط با شاعر رومی، و شما خوب موقع از امیر سوال کردین. برای همین من این شعر رو از رومی برای شما میخونم و امیدوارم که فارسیمون برای شما قابل قبول باشه. ای قوم به حج رفته کجایید کجایید؟ معشوق همین جاست، بیایید بیایید. معشوق تو همسایه و دیوار به دیوار، در باد یه سرگشت شما در ته هوایید. گر صورت بی صورت معشوق ببینید، هم خاجف و هم خانه و هم کعبه شمایید. دبار از آن را بدن خانه برفتید، یک بار از این خانه بران بام براوید. آن خانه لطیفه است، نشانهاش بگفتید، از خواجه آن خانه نشانی بنمایید. یک دسته گل کو اگران باغ بدیدید، یک گوهر جن کو اگر از بحر خدایید. با این همه آن رنج شما گنج شما باد، افسوس که بر گنج شما پرد شمایید. بله، این مثنوی است از دیوان شمس. ای قوم به حج رفته کجایید، خیلی مشهور از سروده های مولانا. در مورد علاقه به زبان فارسی گفتید که متمایل هستید که سفری به ایران داشته باشید، دوست دارید که با فرهنگ ایران از نزدیک آشنا بشید. تلاشی کردید در این زمینه؟ هنوز نه، متاسفانه بحث قرنطینه و اینا باعث شد که کلیه برنامه‌ای که برای سفر داشتم لغو بشه. بر همین منتظر هستم که این دوران تموم بشه. خیلی جا هست که دوست دارم انشالله سفر کنم. خیلی ممنونم از جنیفر گراوات، خواننده، نوازنده و همینطور قاری قرآن.